سلام علیکم، حالتون چطوره؟ برگشتیم با یه ویدیوی خفن. یه سری ماژول و قطعات من خریده بودم حدود 2-3 هفته پیش که رفته بودیم امجد ویدیوشم گرفتیم و آپلود کردیم. کلا اصلا دست نزده بودم بهشون، انقدر که سرم شلوغ بود دیگه کلا ولشون کرده بودم همونجا. خلاصه بریم ببینیم چیا خریدیم. خودم باورتون میشه یادم رفته. خب یه سری وسیله هست داخل این پلاستیک که الان همه رو بهتون این که خالی شد نشون میدم. ببین یه تعدادی جاباتریه که حالا گرفتیم برای استفاده. این مدل 3 تاییشه، این مدل تکیشه، این مثلا مدل 2 تاییشه. اینا رو میذاریم کنار. چقدر جاباتری گرفتیم. یه دونه ماژول وایرلس شارژه. این چی افتاده؟ این ماژول یه ماژول آیسیه. بذار من نور رو درست کنم، میارم جلو تاریک میشه. وایسا نور رو درست کنم. الان فکر میکنم تصویر خیلی بهتر شد. این آیسی 7.09 که واسه پروژه‌ای گرفتم. یه تعدادی از این فیشای تایپ C. بعد اینجا چیزو داریم چیه؟ TP 4056 3 تا گرفتم، کم داشتم. بعد ماژول چی اسمش؟ شارژ 3 سل واسه اینکه باتریای لیتیومی اینا شارژ بکنی. اینو خیلی نیاز داشتم بهش. تو سایت هم البته از این موجود داریم. خب بیا. این چیه؟ ببین شما از این ور وصلش می‌کنی به هر چیزی که USB خور باشه، یا اینکه من از این تریک خیلی استفاده می‌کنم. ببین میام وصلش می‌کنم به این، اینجوری وصلش می‌کنم به این، بعد از اینجا بهش با منبع تغذیه دیگه ولتاژ میدم. بعد میام از خروجی میگیرم که اینجا همه چی رو نشون میده. حالا تصویرش رو صفحه بهتون نشون میدم. وات رو نشون میده، جریان خود نشون میده، ولتاژ، همه چی رو درصدش رو تایم میندازه. خلاصه خیلی ماژول کار را بندازیه. و یه دونه کارت داریم اینجا. این کارت به همراه این تگ دستبند و بذار من اینو بیارم و اینو میذاریم کنار. یه دونه ماژول ما اینجا داریم، ماژول NFC ریدره و ماژول RFID مدل RS522. ترکیب این دوتا ماژول به علاوه این کارت، به علاوه همه این کارت ها، اینا نه اونا حالا میگم داستانش چیه، به همراه همه این کارت ها قراره یه اتفاق بزرگی رو رقم بزنه که میگم چیه بعدا. اینا هم قبلا گرفته بودم. ببین اینا تگ NFC ها و RFID حالا قاطی ان با هم دیگه. این کارتشه، این برچسبشه. بعد شما نازکی رو ببین، اصلا یه چیز کره‌ایه. شما مثلا اینو میتونی بچسبونی زیر میزی، نمیدونم رو دیواری، هر جایی، یه جای مخفی، بعد گوشی بهش نزدیک کنی، هر کاری دلت میخواد باش بکنی. یه ویدیو جدا درباره کل اینا میخوام بسازم. اینا رو که بذاریم کنار چیا میمونه؟ اینجا ما ماژولای فرستنده چیزو داریم، RF رو داریم که رو سیگنالای مثلا رو سیگنال 315، این رو سیگنال 400 و کوشش دوربین 433 مگاهرتز. اینجا ما کوچیکترین ماژول تایمر رو داریم. مدلش اگه میخوای مدل 34535 میتونی بخری از سایت چیز. این چیه؟ اینم 7.012 رگولاتوره، تبدیل فیشای موزی و یه دونه این ماژول رو میتونی تو کامنت ها حدس بزنی. اگه تونستی حدس بزنی حتما برام بنویس. باهاش یه چیز خفن درست کردیم، یه همچین چیزی. ویدیوش این بالا میاد، تستش رو نشونت میدم. اگه میخوای ببینی چجوری ساختیم حتما برو ویدیو رو ببین. کاغذ ندارم اینجا، با همین تست می‌کنم. روشنش که بکنی یه همچین نور آبی میده. بعد ناکن اینجا رو می‌بینی یکم دوربین بد فوکوس، ولی قشنگ برات برش میده، آتیش میزنه، همه کار ببین میتونه بکنه. خیلی چیز خفن و کره‌ایه. با این ماژول انجامش دادیم. یه جاباتری 3 تایی دیگه اینجا داریم برای چیزی که من خیلی ذوق کردم. این وسیله بود. جمله‌ام یه ذره ایراد نداشت برای چیزی که من خیلی خلاصه اینو ببین. مثلا شما می‌خوای من پنسو بیارم، کو آیسیه، یه آیسی اینجا بوده افتاده بود بیرون. خب شما میای اینو میگیری به پنس. بعد الان ببین من دوربین رو هر جا روش فوکوس بکنم معلوم یکم کمه، یعنی کم معلومه. اینجا چراغ قوه داره برعکس گرفتم. ببین این میافته روش، کیف کن.
اصلا یه جوری شفاف و واضح، ببین هیچی معلوم نیست تقریبا. اینو میاری دیدین 7809 سی وی کلا زندگی نامش معلوم میشه. روی یه چیز دیگه مثلا بخوام تست بکنم رو اینه. ببین یا ابوالفضل کوشش کوش آها. خب شما اینا رو میتونی ببینی الان با دوربین معلوم میشه. ببین من هر کاری هم بکنم نوشته هاشون معلوم نمیشه تقریبا، ولی با این چی؟ با این معلومه حاجی، قشنگ معلومه. بیا خوشگل معلومه. خیلی چیز خفنی بودشین، حال کردم باش. بعد از این چیزا هم داره اینجوری قلاب داره، من اینو الان دیدم. میتونی هر جا میخوای آویزونش کنی، خیلی سفته. اینجوری میزنی آویزونش میکنی. اینم قراره بیاد کجا؟ بذار من دوربینو بردارم. اینم قراره بیاد. ببین ما اینجا یک سری اکسسوری آویزون داریم. این میاد دقیقاً کنار اینا آویزون میشه، خیلی خوشگل. جا نیست بخوام جدا دوبارهش بزنم. برای اینجا یه چیز خفن در نظر دارم میخوام بزنم. شاید بگی اینا رو خب بیار پایین بزن، ولی اینجا میخوام یه چیز خفن تر بزنم. یه دونه مولتی متر دیگه اینجا آوردم اضافه کردم، با این همزمان ولتاژ میگیرم، با این جریان یا بعضی موقع برعکس. یه چیز دیگه میخوام اضافه کنم اونجا. یه سری هم توی کامنت ها میگن میزو نشون بده و اینا. من میزو بخوام خیلی نشونت بدم اینجوری میشه، خیلی دقیق نیستش. بذارم نور رو زیاد کنم. اینجا اینا رو داریم، یه سری این برد بوردای کوچیک اونجاست، یک تعدادی قفسه هست که بعداً توی یه ویدیو قراره بگم تو اینا چیه هر کدوم برای کسایی که میخوان. دو تا بی سیم داریم اینجا، بی سیم های موتو. بعد اینجا این چیزا هست. این طرف روی هیتر هویه و منبع تغذیه پره، به معنی واقعی کلمه پره. بیا این برم باز همه اینا پرن. اینا هر کدومش 5 تا خونه است. آره 1 2 آره کل اینا پره. چند تاست؟ 1 2 3 4 5 6 7 تا پره. 5 7 40 تا میشه دیگه. 5 7 نه حاجی 35 تا میشه. اون پره. کم دارم باز جا. ببین مثلا میگم مکان ولی گفتم جا. میگم کم دارم منظورم ببین اونجا رو باز 7 8 تا قطعه مختلف ریختم. اونجا 7 8 تا قطعه مختلف، مثلا جی پی اس رو گذاشتم اونجا. خیلی یه ذره شلوغ پلوغه و مرتب بشه. این برام من ببین توی یه ویدیوی کامل بهش میپردازیم. صبر کنید میاد. اینجا یه سری وسیله میبینی، اینو گذاشتم آخر ویدیو بهت نشون بدم. اونایی که عشق این ویدیوها رو دارن نگاه بکنن، کیف بکنن. ببین یه سری وسیله اینجا هست خب که همه رو ما قبلا توی ویدیوهامون آموزش ساختش دادیم، ولی اگه ندیدیشون الان دونه دونه معرفی میکنم. اگه خواستی بری ببینی، لینک همه این ویدیوها داخل دیسکریپشن هست. ببین مثلا این یه ساعت هوشمنده که با تایپ سی روشن میشه. حالا تایپ سی شو کندیم و دم سنج داره، رطوبت سنج داره، خلاصه یه چیز خفنه. این یه دونه چیز فلزیا به مثلا اینجا ببین شارژش تموم شده. یه فلزیا به خلاصه این دستگاهیه که واقعا منو نجات داد و کلی آزمون و خطا کردم. این هویه رو می‌بینی، هویه گورداکو، از اونجا سوکتشو میکنی وصل میکنی به این پشت و اینجا تایپ سی با پاور بانک چیزی میزنی و یه هویه شارژی داری. خیلی خفنه. این یه دونه فندک پلاسماه. ببین پلاسماشو می‌بینی خیلی چیز خفنی شده، شارژی، یه چیز همه چیز تمام. اینجا ما دو نوع چراغ قوه داریم. این یه دونه که این یه دونه هم که ببین هیچ آموزشی مشابه این پیدا نمی‌کنی تو یوتیوب. تو حجم نوری رو ببین. حالا حجم نور واقعیشو الان رو تصویر میذارم براتون. واقعا نور خفن و قولی داره تولید میکنه. دو تا چیز درست کردیم اینجا، پک باتری مخصوص یو پی اس که باش مودم و کارت خان و خلاصه هر چیزی که 12 ولت و 9 ولت رو روشن بکنی. یه تیریک هم بهتون آموزش دادم تو ویدیو که باهاش گوشی شارژ بکنید. 12 ولت خب، ولی یه تبدیل میخوره اینجا گوشی هم شارژ میکنه. اینم از پروژه جدیدمونه که هنوز داریم روش کار میکنیم. 2 هفته است فعلا داریم روش کار میکنیم. من بعضی موقع میرم امجد یا حالا پاساژهای دیگه یا کلا میرم خرید، یه همچین وسایلی میخرم. مثلا دوست دارید ویدیوشو میگیریم چه جوری هست، اینو حتما تو کامنت ها بهمون بگید. و اینکه کلی وسایل خفن گرفتم و هنوز آنباکسشون نکردم، مثلا همون اره عمودبر یا فرز مینیاتوری و این چیزا. کلا آنباکسشون نکردم و همونجوری مونده که ویدیوی آنباکسشون نگرفتم، وگرنه ازشون استفاده کردم.
اگه دوست داری حتما بیام توی ویدیو تجربیاتمو نمیدونم حالا خوبی بدی و ایناشونو بهتون بگم، حتما توی کامنت ها بهمون بگید، چون واقعا نمیدونم مثلا از این جور محتوا خوشتون میاد یا نه. و ویدیو رو هم لایک بکنید، زنگوله رو هم فعال کنید، روی آل قرار بدید. و اگه اولین بار هم از منو دارین میبینی، ما توی این کانال و حالا توی این حوزه الکترونیکی کار میکنیم. اگه دوست داشتی حتما یه سر به داخل کانال بزن، مطمئنم از محتوایی که داریم خوشت میاد. تا یه ویدیوی دیگه میبینمت.